تو این سفر ما اومدیم به جزیره کریت در یونان. این بزرگترین جزیره یونان در دریای مدیترانه است و اینقدر بزرگه که 2 فرودگاه بین المللی داره، یکی در ایراکلیو و یکی در شانیا که ما البته به شانیا اومدیم و در اینجا صدها و شاید هم تا هزارها هتل وجود داره که آدم میتونه اتاق بگیره، ولی که در اینجا چند تا از دوستان ما یه دونه آپارتمان توی یه دونه خونه، یعنی در واقع یک طبقه از یک خونه رو اجاره کردن برای مدت چند هفته و ما هم برای 1 هفته اومدیم مهمونشون شدیم. این آپارتمان در تقریباً 10 دقیقه در حومه شهر شانیا قرار داره. در اینجا یک حیاط بزرگ داره، همونجوری که می‌بینید تقریباً اینجا جای ماشینش هست و این حیاط دور تا دور خونه می‌چرخه. بعد اینجا وارد خونه میشیم. اینجا حالشه، اینجا وارد اتاق نشیمن میشیم و یه اتاق نشیمن کوچولو داره و یه آشپزخونه نسبتاً مجهز و وسیع داره. اینجا یه دونه حمام داره، یه حمام کوچولو با دوش و دستشویی و 2 تا اتاق خواب، یکی این طرف و دیگری این طرف. میایم وارد بهترین قسمت این خونه میشه که قسمت بالکونه. همونجور که میبینید یک بالکن خیلی وسیع داره که دور تا دور خونه میچرخه و یک دید خیلی بسیار زیبایی روی دریا داره. همونجور که میبینید اینجا جای نشستن. این صدایی که به طور مرتب میشنوید صدای یک حشره است به نام سیکادا که به فارسی بهش میگن زنجره یا جیرجیرک دستی. اینا در جاهایی که درخت وجود داره اونجا تخم‌گذاری میکنن و زندگی میکنن و مثل جیرجیرک که از خودشون میتونن صدا در بیارن و بعضی وقتا واقعا صداشون گوشکر کنه. در هر صورت اینجا در کرتا که یک جزیره تاریخی هست و در حدود 3500 سال پیش یک تمدن مینی در اینجا وجود داشته. قبل از اون دوران یونانی های زمان ارسطو و الکساندر یا اسکندر اینجا یک تمدن خیلی بزرگی وجود داشته که پایتختش همین جزیره کرت بوده و در این شهر که ما الان هستیم که اسمش هست شانیا، در واقع در اینجا در یک زمانی در تحت تسلط ونیزی ها بوده، در زمانی که شهر ونیز خودش یک حکومت داشته و در این جا ونیزی ها آثار چندی به جا گذاشتن که یکی اون بندر ونیزیه که بعدا نشون خواهم داد. سلام. یه 2 نکته رو میخواستم در مورد این سفر توضیح بدم. یکی این که شاید سوال پیش بیاد که در این دوران پندمیک چطور تونستیم مسافرت بریم. در چند ماه اخیر تعداد کسانی که واکسن زدن در اتحادیه اروپا زیاد شده و روند بیماری اومده بود پایین و برای همین یک سری از کشورها از قبیل یونان مرزهای خودش رو برای یک سری از کشورهای اتحادیه اروپا باز کرد، به شرط اینکه کسانی که به اون کشور مسافرت میکنن باید یک گواهی معتبر اروپایی داشته باشن که 2 تا دوز واکسن کووید رو زده باشن یا یک مدرک تازه جدیدتر از حد اکثر 48 ساعت داشته باشن که نشون بده که اینها به بیماری مبتلا نیستن و برای همین یک سری از افراد از قبیل ما تونستیم که 2 تا دوز واکسنمون رو زده بودیم به این مسافرت بریم.
امیدوارم که تمام هموطنانمون هم که در ایران هستن به زودی تمام واکسن هایی که قرار زده بشه بزنن و اونها هم بتونن به این سفر بیان. نکته دوم که میخواستم بگم این بود که من این ویدیو رو به خاطر اینکه طولانی نشه خیلی و خسته کننده نشه به چند قسمت تقسیم کردم و چندین تا ویدیوهای مختلف رو پشت سر هم انشالله در اینستاگرام و یوتیوب آپلود میکنم. در این قسمت اول فقط میخواستم نشون بدم که به جای رفتن به هتل امکانات دیگه هم وجود داره که خیلی ارزون تر میشه و میخواستم نشون بدم که چطور جایی آدم میتونه بگیره. از این جایی که ما رفتیم جاهای ارزانتر هم خیلی زیاد هست و جاهای گرانتر هم خیلی بیشتر هست. در قسمت بعدی انشاءالله نشون میدم که توی خود شهر شانیا چه شکلیه و در قسمت های بعد جاهای اطراف شانیا از قبیل پارک گیاهی یا بوتانیک پارک و یکی یا دو تا از سواحلی که معمولاً برای شنا آدم میره و بعد یک مسافرت هم به یک جزیره دیگه به نام سانتورینی. خب امیدوارم خوشتون اومده باشه و در این صورت امیدوارم که یک کامنت بگذارین و تا ویدیوی بعد خوش و تندرست باشید.